در واقع میتونم بگم اون شعره که میگه هر کجا عشق آید و ساکن شود آنچه ناممکن بود ممکن شود. هر کاری میکنی دیگه، اصلا به هیچ چی دیگه‌اش فکر نمیکنی. من نازنین محسنیانم، متولد 1365 تهران، فرزند دوم یک خانواده‌ام. همین محله بودیم، همینجا بزرگ شدیم و همینجا توی همین خونه زندگی کردیم. پدرم شغلشون آزاد بود، مادرم ارتشی بودن. در واقع الان که بازنشسته ارتشن، سرهنگی بازنشسته. 2 تا برادر دارم، یه دونه بزرگتر از خودمه، یکیش کوچیک‌تر از خودمه و تمام تقریبا میتونم بگم دوران کودکی من تو پادگان بودم. با مادرم میرفتیم سر کار یا مهد کودک اونجا بودیم. دیسیپلین، نظم و همه اینا. هیچ وقت دلم نمیخواست تو یک چارچوب قرار بگیرم. همیشه اون رها بودنه رو دوست داشتم. ولی خب اون نظم و دیسیپلینش خیلی بهم کمک کرد. یعنی اون اینکه استمرار داشته باشی و تلاش کنی برای یه چیزی و رسیدن بهش بزرگترین و پررنگترین نقطه‌ای بود که همیشه داشتم میدیدم. من اون موقع دوست داشتم پزشک بشم. پزشک یعنی در واقع جراح قلب دوست داشتم بشم و یادم میاد که دبیرستانی بودم. مامانم با دستشو عمل میکرد، رفتیم پیش دکترش، خب صمیمی بودیم و برگشت گفت که آقای دکتر نازنین دوست داره که جراح بشه و اینا مثل خودتون. یه نگاه به من کرد گفت نازنین اشتباه من نکنی ها. من 13 سال پیش با خانومم رفتم سینما و دیگه نرفتم. و شروع که از سختی‌های پزشکی گفتن. به همونجوری بودم که راست میگه، منم نمیخوام. و اینجوری بودم که خب پس یه رشته دیگه. من عاشق کلا تجربی، آزمایشگاه، یه چیزی رو کشف کردن و کنجکاوی کردم همیشه بودم. خب میکروبیولوژی یا کار آزمایشگاهی که تو میتونی جستجو کنی بهترین گزینه است برای من. یادم میاد که اون سالی بود که سوالای کنکور فروش رفت و من جزو مدرسه‌های خیلی خوب تهران بودم و اکثریت بچه‌های کلاس ما دانشگاه قبول نشدن که خب ضربه سنگینی برای همون. من میشه ما هیچ کدوممون چیزایی که می‌خواستیم نشه. یادمه که مشاوری داشتیم و اون گفتش که نازنین یه رشته جدید اومده به اسم زیست دریا، می‌خوای اونو بزنی و اینجوری مسیرت راحت‌تر میشه. من اینجوری بودم زیست دریا، آره چرا که نه، حتما. و زیست دریا رو زدم و مسیر شروع شد. من عاشق دریام. یعنی همه بچگی یادم میاد که ما شمال میرفتیم لب دریا، قایق میگرفتیم میرفتیم وسط دریا شنا کردن و دریا صداش برام یه چیزیه. یعنی صداش آرامش میده، موجش، طوفانش، حتی تو هر حالتی باشه من اون احساس آرامش رو ازش میگیرم و رفتمش و خوشحالم که مسیرم عوض شد. یعنی همیشه اون دکتر رو که یادش میکنم همیشه میگم که تو دلم که مرسی که مسیرم رو عوض کردی، مرسی که گفتی و مطمئنم که اگه میرفتم پزشکی شاید خیلی سرخورده تر میشدم، چون عشق اونقدری نبود که پاش وایسم. میدونستم خیلی سخته، برای اینکه نمیدونستی کار باید چیکار بکنی و اصلا هم آدمی نبودم که بخوام برم ادارات دولتی که مثلا شیلات باشه یا محیط زیست و بعد یه راه دیگه پیدا میکردم. یادمه که خواستم پایان نامه ارشدمو بردارم و من اینجوری بودم که حالا که اومدم دریا، حالا که من عاشق دلفینم، یه چیزی مرتبط با این میخوام بردارم. رفتم با مدیر گروه هم صحبت کردم، یه آقایی بودن که خودشون از انگلیس درس خونده بودن و گفتم که من میخوام رو دلفین بردارم و گفت دختری مگه میشه؟ گفتم خب چه ربطی داره؟ گفت نمیشه، دختری نمیشه. گفتم خب باشه بگین چیش نمیشه؟ گفت هم هزینه‌شه هم این که شرایطش نیست، تو نمیتونی با کشتی‌ها بری دریا. گفتم اوکی باش و من پایان نامه‌مو انجام دادم روی مبحث دیگه که روی ساحل بود، احتیاج به گشت دریایی نداشت، روی سواحل صخره‌ای روی صدف‌هاش کار می‌کردم. اینکه ببینم رو جزومت چه تأثیری روش داره. یه موضوع اینجوری که نمونه برداری مثلا 2 بار در سال داشت. زمانی که بعد کار آماریشو می‌کردم، یعنی در واقع آخرای پایان نامه بود، رفتم یه دانشگاه دیگه که استاد مشاورم بود. اینجوری بود که چی شد مثلا اومدی حالا چرا این مثلا چرا رو صدفا داری کار می‌کنی؟
یهو انگار که باید حرف بزنی بود. برگشتم گفتم من عاشق دلفین بودم ولی خب نشد. گفتن که دختری نمیشه. بعد گفت ببین من که نمیدونم که چجوری میتونی، ولی یه کارتیه، یه گروهی هن که دارن فعالیت میکنن، نمیدونم هنوز کار میکنن یا نه، یه زنگی به اینا بزن. ولی یادت باشه هر چیزی رو از ته دل بخوای میتونی بری. از در دانشگاه اومدم بیرون و رفتم زنگ زدم به همون مؤسسه، گفتم یه همچین چیزیه، دکتر فلانی شما رو به من معرفی کرده، هنوز فعالیت دارین؟ و گفتش که بیاین صحبت میکنیم. و من رفتم صحبت کردیم. اون موقع پروژهشون یه پروژه پایلوتی انجام داده بودن توی قشم روی همین زمینه دلفینا و گفتش که بیام تلاش میکنیم پروژه جدید بگیریم. گفتم هر چی گرفتین هستم. و ما تو تمام کارگاهی که انجام دادیم، در واقع میتونم بگم من همه جزایر ایران رو رفتم غیر از فارور، فارس، توم بزرگ و کوچک. همه جزایر رو رفتم، حتی ابو موسی، سیری که مردونن و همه اینا رو من رفتم. و توی تمام این مسیری که میرفتیم هر جا لاشه میدیدیم من نمونه جمع میکردم. اول دندون، چون راحت ترین چیزی بود که میتونستی بدون الکل و فریزر و اینجور چیز میذار نگهش داری و اگه یه جاهای لاشه‌ای تازه‌ای بود بافتم ور می‌داشتیم. اینجوری بودم که حالا یه کاریش میکنیم. نمونه ها به یه تعدادی رسید و همین همکار من در واقع اون موقع، الانم همینطور، رئیس هیئت مدیره اون مؤسسه است و گفتش که پایان نامه‌تو نمیخوای عوض کنی؟ گفتم من که از خدامه ولی چجوری چیکار، هیچی نمیدونم. گفت یه کارش میکنیم دیگه، بریم صحبت کنیم. رفتم مدیر گروه گفتم که من نمونه ها رو دارم، میتونم کار آزمایشگاهی انجام بدم، فقط باید بهم اجازه بدی پایان نامه رو عوض کنم. گفت مطمئنی حاضری یه سالی؟ گفتم مشکلی ندارم. گفت خب من کاری نمیتونم. گفتم شما آزمایشگاهشو به من یاد بده که چجوری ژن استخراج کنم، بقیه‌اش با خودم. گفت باشه عوض کن. نامه‌نگاری‌ها شروع شد و ما عوض کردیم پایان نامه رو از صفر، یعنی از هر آنچه که فکر کنین، و از اینکه چجوری دندون بشکونیم، از اینکه پروتکل چجوریه، ژن استخراج کردیم، پایان نامه رو انجام دادیم. 4 تا ژن از ایران ثبت کردم و شد یه پایان نامه کاملا متفاوت. و همیشه اون خانم دکتری که استادم بود ازش تشکر، واقعا قدردانشم، به خاطر که جسارت رو داد و اجازه داد که تغییرش بدیم. توی این بینم خب یه دوره‌ای رفتیم مالزی، روی جمعیتی از دلفین کار می‌کردن و اونجا اولین جایی بود که خب من میتونستم روی یک جمعیتی کار بشه و من ببینم از نزدیک چه شکلیه. تو تمام مسیرم همه خانم بودن و این جالبش اینجا بود. و تو اون پروژه شروع کردیم یاد گرفتن که چجوری بری عکس بگیری از دلفین، چون باید از بالای پشتشون عکس بگیری و مثل ما که اثر انگشت داریم، بالای پشتی دلفین هم اثر انگشته و هر کدومشون متفاوتن. و شما با عکس گرفتن از یک زاویه مشخص از بالای پشتی اونو شناساییش میکنی و توی روند توی ماه‌های مختلف میان میفهمین که مثلا این فرد اگه شماره 1 تو چه ماه‌هایی دیدین، با کیا دارین میبینینش و تمام این اطلاعاتو میتونین در بیارین. اومدیم سال 92 یه پروژه‌ای رو شکل دادیم توی استان بوشهر که روی جمعیتی از دلفین گوشت‌پشت کار میکردیم. 7 سال روی اون پروژه کار کردیم. هر ماه ما سفر میرفتیم، هر ماه عکس برداری داشتیم. فقط ماه رمضان نبود، اونم به دلیل اینکه قایقرونمون روزه بود و واقعا براش سخت بود، چون ما از طولو میرفتیم رو دریا و نزدیکای 3-4 میومدیم بیرون، یعنی به راحتی 8 ساعت رو آب بودیم. میرفتیم و عکس برداری از اون جمعیت میکردیم. بچه اضافه شده، بچه یه کسی کم شده، کیا رو این ماه نمیبینیم، کیا رو دیدیم. به این مسیر خیلی چیزا یاد گرفتم. اصلا عکاسی کردن از دلفین کار راحتی نیست و من اینو یاد گرفتم. برای اینکه وقتی شما رو قایقین تکون داری و
هم بدنت باید یاد بگیره توی این تکونه حرکت کنه، هم گوشت بشنوه. چون مثلا قایق اینجوریه که مثل ساعته، یعنی 12 میشه نوک قایق و بچهای تیم من اینجوریان که وقتی که تو دلفینو میبینی صدا میکردن 9 3 2 6 و تو مدام باید بچرخی و برگردی عکس بگیری، برای اینکه یه جا که نمیاد بالا همون جا باشه، مدام داره میچرخه، هیچی نمیبینی رو سطح دریایی و یه صدا میاد و بعد میخواد بیاد رو سطح و چون باید حواست باشه که آهان اگه الان این ور وایسی داری دوربین میگیری، صدا از این ور اومده، سریع بچرخی این ور و نمیتونی بشینی رو قایق، عملا باید وایسی. و منم آدمی نیستم که روی یه جا بشینم یعنی توی قایقم میره یا سر قایقم یا لبه های قایقم موقعی که گشت داریم و خب یه چارچوبی داریم. وقتی شما رو قایقی 3 نفرن که تو 3 تا نقطه وای میستن، عکاس آزاد هر طرف باشه و یه کسی که داره دیتا رو مینویسه و من همیشه یه وری دارم میچرخم و اینا. این چارتارم خودم گرفتم موقعی که روی جمعیتی از دلفین گوشت‌پشت کار میکردم. همونجور که از اسمش معلومه به خاطر این گوژیه که روی بدنش داره، یه برآمدگی داره و بعد بالای پشتی میاد روش و اینها مدل‌های مختلفی از حرکت‌های هستش که این گونه انجام میداد و مثلا این مدلی که رو سطح آب خوابیده یک سوژه خیلی جذابیه. تایمی که ما گذاشتیم اینا رو گرفتیم خیلی لذت بخش بود، برای اینکه یه سری از رفتارهایی که همیشه نمیبینیمشون. کار کردن رو دریا واقعا سخته، برای اینکه شما ساعت‌ها باید به یک افقی خیره بشی، صاف نگاه میکنی و یه جاهایی اگه دریا خیلی خوبه اصلا مرز بین دریا و آسمون رو نمیبینی و خب چشم خسته میشه. ولی من همیشه لذتشو بردم، یعنی شده بود که خسته بودم، حتی از نیم ساعت یه ربعی که از جایی که مهمانسرامون بود تا برسیم به اون جایی که قایقمون بود، همون یه ربع نیم ساعت رو میخوابیدم که رو قایق سر حال باشم. ولی هیچ وقت نگفتم که این چه کاریه. همیشه اینجوری بودم که خیلی دلچسبه. قبل از اینکه وارد دریا بشم همیشه اینجوری بودم که ببین یه ماه ندیدمتون میشه بیاین بیرون، میشه مثلا بیشتر ببینمتون. و اون جاهایی که یه مادر و بچه رو میدیدیم، یعنی دوتاشون با هم چون میان رو سطح آب میان پایین، یه لذت دیگه ای داشت و اینجوری بودیم که یکی به جمعیت اضافه شده. یه مجله خارجیه که به اسم بلوه و عکسای ما، نه اینکه من باشه، عکس گروه همه توش چاپ شد و در مورد پروژه ما که پروژه شبکه بگل نشستن بود اینجا نوشته شده که سال 2009 ما شروع کردیم این پروژه رو و اینا چیزایی هستش که اینجا به عنوان فعالیتایی که ما انجام دادیم اینجا چاپ شدش و اطلاع رسانی شد. من از 89 که شروع کردم با همون شبکه بگل نشستن شروع کردیم که امداد و نجات بود. از 92 اون پروژه پایش جمعیت رو شروع کرد. 7 سال توی منطقه بوشهر بود، پارک ملی دیر نخیلو بود، اونجا کار میکردیم که هر ماه میرفت. غیر از اون چون این جمعیتی که ما روش کار میکردیم در واقع محدود میشه به جنگل‌های حرا، منطقه هایی رو رفتیم که این شرایطو داره، یعنی 4 تا زیستگاه دیگه که وجود داره، حرای قشم، خورانه. یه منطقه دیگه هم که رفتیم سمت میناب شد، اونجاها رو رفتیم. اینا جایی بود که اونا رو کمتر ولی خود دیر نخیلو رو بیشتر از همه رفتیم که به واسطه همین جمع‌آوری اطلاعاتمون تونستیم همین پارک ملی دیر نخیلو رو به عنوان یکی از مناطق مهم پستاندار دریایی تو خلیج فارس توی سایت IUCN که در واقع ورکشاپ بود به اسم ایما که مناطق مهم پستاندار دریایی توی جهان ثبت میشه، تونستیم اینو ثبتش کنیم. بقیه زیستگاه‌ها رو معرفی شد ولی خب اطلاعات بیشتری اونا نیاز دارن، یعنی با چند تا عکس و چند تا سفر دریایی، یعنی گشت دریایی که انجام میدی اونو اطلاعاتتو کامل نمیدونن، نیازمند اطلاعات بیشترن. 2 تا منطقه هم در واقع گواتر و خور موسی رو به واسطه اینکه مشترکه با پاکستان و عراق، اون مناطق هم ثبت شد چون اونا اطلاعاتشون بیشتر از ما بود. اطلاعات از ایران پخش شد و در واقع مقاله ها چاپ شد در مورد جانوران، یعنی در واقع جمعیتایی که وجود داره یکم اطلاعات به روز شد چون اطلاعاتی نبود، شاید در حد 1-2 تا مقاله قدیمی. و اینکه ما تمام اون سالها تمام تلاشمون بود که نمایشگاه موجزیس شرکت می‌کردیم. جاهایی که میگفتیم ما نهنگ دلفین داریم یا پوسترهای آموزشی داشتیم، مثلا آدم گفتن مگه ما نهنگ داریم، مگه ما اینقدر تنوع دلفین داریم؟
بعد توضیح میدادیم آره مثلا این تنوع هست، چجوری اینا رو تشخیص میدیم، چه شکلیه، از رنگشون، از مدلشون، فرمشون، کجاها میشه دید. خیلی جاها میگفتیم ولی اطلاعاتمون کامل نیست، برای اینکه ما تو ایران اصلا کاری نکرده روش. کشورهای حاشیه خلیج فارس خب خیلی بیشتر کار کردن، جمعیت‌ها رو بیشتر میدونن و اطلاعاتشون بیشتر از روی مشاهدات زنده است. بیشتر اطلاعات ما از بگل نشستن بود. با کتابچه هایی که از کتاب نقاشی برای بچه‌ها یعنی کودکان باشه، بعد یه کتاب بزرگتری که بزرگسال باشه، بروشور آموزشی باشه، همه اینا بر حسب گونه شروع می‌کردیم به فراهم کردن و اینجوری بتونیم اطلاع رسانی کنیم، آگاهی مردم رو افزایش بدیم. توی منطقه‌ای که کار می‌کردیم حتما آموزش می‌ذاشتیم که بچه‌های همون منطقه آشنا بشن که چه گونه‌ای توی زیستگاه اونا وجود داره. و یک بخشی از ماجرا که اینا اونایین که نسل بعدیان و میتونن بهترین آموزش‌ها رو انجام بدن. خیلی از همین بچه‌ها که میرفتن و با پدر مادرشون همین بروشور و کتاب و اینا رو پدر مادرشون نشون میدادن، بعد میفهمیدن بابا اونی که مثلا تو میدیدی این بود. یا توی آموزش دادن که اگه تو تورت ناخواسته گیر کرد چه کار میتونه بکنه و یه جور دهان به دهان این آموزش میچرخید. و همون زنگ زدنا که زنگ میزدن خبر میدادن ما اینو دیدیم، یا یه کسی با یه لذتی زنگ میزد آره من امروز دیدم و هنوز میدونین توی این منطقه داره میاد و اینا، هنوز هست این چیزا. همه اینا اون داده کمک کننده که ما میتونیم از کل این نوار ساحلی ایران اطلاعات کسب کنیم، چون انقدر بزرگه که من یه نفر یا ما گروه چند نفرمون که نمیتونه همه رو پوشش بده. این کمک همین گروه‌های محلی صیادا خودش کلی کمک کننده است. بخش بزرگی از داده جمع کردن خیلی از کشورها اصلا کمک گرفتن از همین کشتی‌هاست. یعنی اونایی که دارن میرن، حالا اگه اونا ویل واچینگ دارن که اون آدمی که محققه با اون گروه ویل واچینگ همراه هر روز و شروع میکنه به عکاسی کردن و خیلی داده ارزشمندیه. ولی ما نداریم. ما حتی یه سری مناطق هم نمیتونستیم بریم. من یادم ما خوره موسی می‌خواستیم بریم، به ما گفتن که باشه میتونین بیاین ولی دوربین و جی پی اس نمیتونین. من گفتم های ابزار ماست، اگه این دوتا نباشه ما چجوری عکس و فیلم بگیریم؟ اوکی جی پی اس هم نیارم، عکس نگیرم، چی رو بخوام ثبتش کنم؟ و اینجوری بودیم که ما اوکی خوره موسی نمیایم فعلا. اینجا یه مجموعه‌ای از انواع اقسام گونه‌های دلفین و نهنگه که همه اینا توی آموزش‌ها بهم کمک می‌کرد. اینا جزو کارهایی بود که به عنوان مسئولیت پذیریامون انجام میدادیم همیشه. روزای سختم زیاد داشتیم. یادم اون زمانی که داشتیم نمونه جمع می‌کردیم از دندون، دلفین و نهنگ به واسطه بافت چربی که زیر پوستش داره وقتی توی ساحل و آفتاب میخوره خیلی بوی گندی میگیره. میگم بو یعنی بوی وحشتناک. و ماها اصلا انگار یعنی دستمال بلوچی رو می‌بستیم به دور دماغمون، نمونه برداریمون رو می‌کردیم. یه بخشی از ماجرا که خب کمتر در موردش حرف میشه اون بخش فیزیکی بدن ماست. اون عادت ماهانه‌ای هستش که ماها داریم و موقع‌هایی که ما میریم گشت دریایی و تو 8 ساعت 9 ساعت 10 ساعت رو آبی و هیچ کار دیگه‌ای نمیتونی بکنی و این یه ذره سختش میکنه. برای همین من همیشه تلاشم این بود که همیشه بچه‌ها بپرسم اوکی این مثلا شرایطش اینجوریه با اینا و سعی کنم این ساعت‌ها و روزا رو تنظیمش بکنم. و این جزو سختی‌های ماست. یعنی اگه پسر باشه خب خیلی راحت‌تر با یه چیز خشک می‌کنی خودت، حالا حداقل کله یا هوایی می‌خوره. خب ما با مقنعه بودیم و مقنعه فکر کنم خیس میشه، حالا همه اینا هست و خب شرایط سخت‌تر میکنه. توی جزایری مثل سیری که مردونه است وقتی خانم میاد یه ذره شرایط سخت‌تر میشه براشون. یعنی از جایی که میخوان شما رو نگهداری کنن به عنوان یک مهمان توی اقامتگاهشون یا جایی که میخوای بری غذا بخوری توی سالن‌هاشون، خب خانم معمولا نیست. یعنی نیست که فقط زمانایی که تعطیلات عید نوروز و این است که خانواده میان خانم حضور داره. در غیر این صورت وجود نداره. و خب تا قبل از اونم مربی خانومی شاید نداشتن یا حداقل کمتر میره یا ترجیحشون اینه که آقا بره آموزش بده. هرچند که خیلی جا به عزت بیشتری میذاشتن. یعنی من یادمه که سیری که ما رفتیم جدا از اینکه کل جزیره رو نشون بدن، حتی سوار کشتی کردن برن سکو رو نشون بدن، سکو شماره 1 نفتی رو بردن بالا، با تمام تجهیزات کشتی آشنات کردن. یعنی اینجور احتراما رو هم دارن. و یک جایی یادمه که یه روزی ساعت 5 صبح بود داشتیم رفتیم دریا و از دریابانی اومد گفت خانم کجا؟
دریا نمیتونیم بریم. گفتم چی شده؟ گفت خانم ممنوعه دریا. گفتم از کی تا حالا 4 سال داریم میریم. گفت نه خانم ممنوعه یعنی چی؟ گفتم آقا یعنی که چی؟ ما مأمور دولتم، محیط زیست خبر داریم، قایق دولتیه. گفتم همه اطلاعاتی که تو میخوای بدی از قبل ارسال شده، هم حراست میدونه، دریابانی میدونه، کد ملی کی با منه و اینا و همه چی هست. هیچ کسی من هیچ جایی ندیدم تا حالا بگن دریا ممنوعه. بعد دید دیگه به هیچ چی نمیتونه گیر بده. گفت باشه خیلی خوب مراقب خودتون باشین و ما رفتیم. و از این جنسا هم داشتیم که می اومدن یه موقع گیر می‌زدن، ولی از یه جایی دیدن که خب نه دیگه آقا اینا همیشه دارن میان میرن، یه مسیر مشخصه، تمام ثبت شده است، اطلاعات داده شده، همه در جریانن و ما کارمون ادامه میدادیم. همون سالایی که ما دانشجو هم بودیم من یادمه که استادمون گفت 2 تا کشتی داریم، فردوس و یه کشتی دیگه، اینا کشتی تحقیقاتی ان که ایران داره، شیلات داره میره توی خلیج فارس و دریای عمان و همه چی ثبت میشه و این چند ماه روی آبن و ما هم مثلا اینجوری بودیم که آخ چون میشه ما هم رفت. نه نمیتونین بریم. و خانوما حق رفتن روی این کشتی‌ها رو ندارن. شاید مثلا یه روزه بذارن، شاید، خیلی هم مطمئن نیستم، ولی مطمئنم که هیچ وقت نمیذارن طولانی مدت تو این کشتی‌های مردونه بریم. ما جبر جغرافیامون خیلی محدودمون میکنه، یعنی همش یه جاهای حسرت میخوری که خیلی کار دارن انجام میدن. حتی همین حاشیه خلیج فارس، یعنی وقتی توی یک شبکه عضوی که داره رو بحث دلفینا و نهنگا کار میکنه و بین از هند، پاکستان، ایران میاد میره پایین تا آفریقا، بین این افراد هست و تو میبینی که توی ایران با این وسعت چقدر محدودیت داری و یه کسی مثل پاکستان، هند یا پایین‌تر کشورهای دیگه چقدر دارن رشد میکنن و چقدر کار میکنن و یه جایی حسرت اینو میخوری واسه ساده ترین چیزا، تجهیزات، امکانات، یه فرد متخصص آموزش دیده. ولی خب با همه اینا ما رفتیم. این که عکس کیشه 5 سالی که من اونجا زندگی کردم و چون دریا یه بخشی از زندگیم بود و خلوتم با دریا، هر دفعه میرفتم عکس مینداختم و یه بخشی اون بخش شب بود. شبایی که نمیتونستم بخوابم شروع کردم عکاسی کردن از ماه. یه ماه میگرفتم و بعد ببینم این وسطا کدومو ندارم، دوباره ماه بعد. و جزو چیزای جذابی بود که تجربهش کردم. هر شب بیدار بمونی، سعی کنی عکس از ماه بگیری و من عاشق ماهم، مخصوصا ماه کامل. روز باشه به آسمون نگاه میکنم، ابرو رو شکلشو در میارم، شب باشه ماه کامل رو میبینم وقتی که دریا دم دستم نیست. من همیشه تو سفر بودم، یعنی از همون سال 89 اینجوری بود که چمدونم همیشه باز بود، میومدم برمی‌داشتم میرفتم میومدم، ولی 5 سالش رو رفتم کامل کیش. من هر زمان که دلم میخواست دم دریا بودم. سوار دوچرخه بودم و کولمو برمی‌داشتم و حالا یه قهوه، یه خوراکی، یه چیزی و میرفتم ساعت‌ها لب آب. عاشق شدن قطعاً که بود، ولی خب هیچ وقت پیش نیومد به ازدواج برسیم به دلیل اینکه من خیلی تو سفر بودم و خیلی وقتا پیش شد که خب همکارم آقا بود و خب مرد ایرانی از سختشه و من یادمه کسی که میگفت قصدش کاملا جدی بود ولی حرفش این بود که با من سفر بیا، من تو پروژه‌ات باشم. خیلی سفر میری. جا فکر کنم مثلا هر ماه 5 روز 7 روز نیستی و حالا این وسط ها ممکنه یه پروژه دیگه هم پیش بیاد و خب همیشه تو سفر بودی دیگه. بذاره تا الان که نشده کسی رو پیدا کنم که با این شرایط اوکی باشه، همراه و همقدم نبوده. این کورم از این کوره هایی که با ناخون میشه خراشش داد، اصطلاحاً اسکراچ بهش میگن. مثلا من که ایرانم که کلش رو گشتم و سبز کردم و حالا کشورهای دیگه و کمک میکنه یادت بندازه سفر کردن چقدر مهمه و کجا رفتی، چقدر دیگه مونده که دنیا رو کشف کنی. 2 تا از دوستای عزیزمون رو تو هواپیمای مختلف از دست دادیم. یکیش هادی فهیمی بود که تو هواپیمای یاسوج از دست دادیم. جزو سخت‌ترینا بود، حداقل به شخص برای من، برای اینکه یه بخشی از کار جامعه محلیمون رو با هادی انجام میدادیم. علتش هم نقص فنی بود. ایشالا که از نقص فنی بود. دومیش هم غنیمت اژدری بود که اون هم دختری که خیلی فعالیت کرد، مخصوصا برای شناسایی و معرفی غرقای محلی. و 2 تا آدمی که یه مهره مهم به نظر من توی این عرصه بودن، خیلی فعالیت کردن، خیلی ارزشمند بود کاراشون و نیستن.
الانم از ماهایی که توی اون رده سنی هستیم آدمای کمتری داریم فعالیت میکنیم. دنیای پستانداران دریایی خیلی بزرگه. روی صوت کار میکنن، روی ماهوارش کار میکنن، روی تگ زدنشه، چیزای مختلفیه و ما اینو نداریم تو ایران. به خاطر تحریما به ما اجازه نمیدن یه سریاشو کار کنیم و من سکون اذیتم میکنه. اینکه همش یک چیزو انجام بدم و بعد اینجوری هم که دلم یه چیز بزرگتر میخواد. سقف آرزوهای من کوچیک نیست. و اینکه صداتم باید برسه. اینکه ایران یه بخشیه که کلی کار میشه روش کرد و نیازمند آموزش دیدنی و توی ایران خب کسی نیست که بخواد من آموزش بده. هر آنچه که بود خودم یاد گرفتم با کمک گرفتن از متخصصا، ولی الان دیگه اون نیاز و خلا است که باید بری که یاد بگیری دوباره برگردی. برای همین تصمیم گرفتم که برگردم تهران و شروع کنم اپلای کردن. آینده رو برای زن‌ها و دخترای ایرانی خیلی فرق کردن. من نازنین توی این سال با نازنین 10 سال پیش هم متفاوتم. یاد گرفتم چجوری قد علم کنم، قد و قامتم چقدره. براش تلاش کردم و نسل جدید داره تلاش میکنه. ما بخشی از این جامعه ایم و باید باشیم و خیلی جاها ماها خانوما میتونیم به هم دیگه کمک کنیم. وقتی باور داشته باشیم که دست همدیگه رو بگیریم و بریم جلو، باعث رشد همدیگه میشیم. نه اینکه من برم بالا تو بمون، قد یکی دیگر رو کوتاه کنم. همیشه یه راهی هست دیگه. یعنی وقتی تو دریا کار میکنی اینجوری که این موج رفت، موج بعدی میاد، ولی تو یاد میگیری چجوری روی این موجا باشی. نمیگم راحت، سخته، ولی پیدا میشه.